بیاییم با هم پیر سیمید درست کنیم. برای رسیپیمون ما نیاز داریم به آرد، مخمر، شکر، نمک، کره، روغن، آب و مقدار کنجد. ابتدا مخمرمون رو و شکر رو آردمون کامل مخلوط میکنیم. بعد آبمون رو کم کم اضافه میکنیم. یه مقدار آب اضافه میکنیم. نمک هم اینجا اضافه میکنیم به مواد. هر جا که نیاز داشتش آب اضافه میکنیم. اینجا ما آبی که اضافه کردیم خمیرمون در این حد، یک مقدار مواد خشک زیرش هست، اما چون ما 2 تا روغن داریم، یعنی هم کره داریم و هم روغن مایع، برای اینکه خمیرمون خیلی شل نشه اول روغنمون اضافه میکنیم، اگر نیاز داشت آب اضافی رو مخلوط میکنیم. موقعی که خمیرمون در حال ورز دادنه کره رو اضافه میکنیم. خمیر بعد از اینکه ورز دادیم کاملا سطح صاف و یه دست شد، چونه میگیریم، داخل ظرفمون رو روغن میریزیم، چربش میکنیم کاملا و چانه رو داخل ظرف قرار میدیم تا تخمیر انجام بشه. بستگی به دمای محیطتون داره میزان تخمیر. اگه گرم باشه 20 دقیقه تا نیم ساعت، اگه خنک باشه یا تو یخچال بخوایم بذاری معمولا 40 دقیقه تا 1 ساعت طول میکشه. برای مواد داخل خمیر ما اینجا گوشت چرخ کرده داریم، گوجه، فلفل، پیاز، پاپریکا، یه مقدار پول بیبر و فلفل سیاه که در حد خیلی جزئی من اضافه کردم، آبیشن و نمک. تمام مواد رو با هم مخلوط میکنیم. گوشتمون رو اضافه میکنیم، پیاز رو اضافه میکنیم، آبیشن، نمک و فلفلمون. این مواد چون دونه هاش درشته فقط مخلوط میشه، تو هم دیگه نمیره که یک بافت منسجم داشته باشه. تو این مرحله فلفل دلمه‌ایامون رو اضافه میکنیم و یک مقداری از گوجه. خمیرمون تخمیر شده. پف خمیر رو میگیریم، خمیر رو چانه میکنیم دوباره و به چونه های 120 گرمی تقسیم میکنیم. از اول خمیری که چانه کردیم باز میکنیم، بیشتر از کنارا باز کنیم، وسط یه مقدار برجستگی داشته باشه.
از مایه گوشتی که آماده کردیم داخلش قرار بده. از بغل رو هم میاریم و میدوزیم. و به این شکل در بیاد. کنجد داخل سینی فر میریزیم و داخل فر قرار میدیم. کاملا سطح کنجدمون باید صاف باشه که همش به طور یک نواخت برشته بشه. در دمای 160 درجه بذاریم برای برشته شدن. وسطای کار هی مخلوط کنید تا به طور یک نواخت تو گوشه ها سوختگی ایجاد نشه. ما یه فنجون اینجا آب داریم و یه قاشق غذاخوری شیره. ترکیب میکنیم با هم دیگه واسه یه رویه مواد لازم داریم. مواد دونه دونه وقتی که پیچیدیم داخل شیره رو میزنیم، داخل کنجد برشته شده هم میزنیم و به این شکل داخل سینه قرار میدیم. وسطشون رو برش میزنیم و بازشون میکنیم. یه مقدار پنیر پیتزا روش میریزیم. یه کوچولو هم از گوجه که باقی مونده روش میریزیم. « 20 دقیقه میره توی فر با دمای 200 درجه تا برشته بشه و پخته بشه.